من قصد دارم موضوعات بسیار اساسی و جالب و جذاب و پرکاربرد برای شما به معرفی بگیرم و ای که اگر شما این موضوعات متوجه بوده باشین انشالله که بهترین داکومنت و بهترین فایل شما آماده خواهد کردین. با او خاطر شما متوجه باشین درس ما از قسمت منیوی انزرت تب الستریشن شروع میشه و اولین دستوری که ما در اینجا بالاش کار میکنیم گزینه انزرت پیکچر است. وقتی که شما بالای انزرت پیکچر میین اولین دستورش به نام دست دیوایس است. یعنی ما میخوایم که یک تصویر وارد برنامه ورد بسازم، البته از امی وسیله که فعلا ما سرش کار میکنم که کامپیوتر است و دیگه استوک ایمیج هم است یا سرچ میکنه بعضی از تصاویر را که مربوط سایت استوک است. یک سایت وجود داره، منظورش همون سایت است. شما میتونین که از جوانه فایل دانلود بکنین یا استوک ایمیج لیبرری است یا مثل یک جمع یا مجموعه از تصاویری است که شما میتونین از اوجا وارد بسازین که وابسته به اینترنت است. و آنلاین پیکچر وقتی که شما میرین از طریق آنلاین پیکچر شما میتونین که تصاویر آنلاین با ذکر نامش نوشته بکنین برای شما پیدا میکنه وارد داکومنت خود میسازین. بسیار جالب و پرکاربرد است و داکومنتتان اگر شما به این شکل از تصاویر استفاده بکنین بسیار یک داکومنت جالب و جذاب میشه. بعضی از کتابایی را که شما مشاهده میکنین زیاد مردم مطالعه میکنن، زیاد او را خریداری میکنن، یک علت کلانش وجود داشتن تصاویر و اشکال بسیار جالب و دیدنی میباشه که شما میتونین از این گزینه بسیار با نحو دلخواه خود استفاده بکنین. گزینه که ما اگر تصویر میخوایم وارد بسازیم، خب متوجه باشین یک تصویر کوشش میکنم پیدا بکنم، وارد برنامه میسازیم، تصویر زمینه را بزنیم. طور مثال ما پارت یک این یک تصویر است وارد داکومنت خود میسازم. وقتی که شما یک تصویر وارد برنامه میسازین مستقیما یک منیوی جدید باز میشه به نام پیکچر فرمت. پیکچر فرمت اساس کارش دیگه بالای خود تصویر است. یعنی شما میتونین که تصویر دیزاین بتین، استایلش، رنگش و ای که اگر عقب زمینیش نیاز میشه حذفش بکنین. اگر چندین تصویر داشته باشین کدام تصویر در جلو قرار داشته باشه کدامش عقب بره، این کار شما مکملش در بخش پیکچر فرمت انجام بدین. خب اولین گزینه که در منیوی جدید که باز شده به نام ریموو بک‌گراند است. یعنی ما بک‌گراند تصویر میتونیم که حذف بکنیم یا ریموو بکنیم. به چه شکل؟ حالا ما مییم بالا از کلیک میکنیم، در اینجا ما چند دستور میبینیم. اولین دستوری که وجود داره مارک ایریا تو کیپ است و دیگه مارک ایریاز تو ریموو است. اگر ما مارک ایریا تو کیپ بزنیم به این معنا که ما بعضی قسمت های را که میخوایم انتخابش بکنه، یعنی جا را حذف نکنه. در این تصویر فعلا جاهایی که رنگ بنفش برای خود گرفته و جا به این معنا که حذف میشه و جایی که واضح پس معلوم میشه اینجا بر ما میگه که نمایش داده میشه. پس ما میگم بعضی قسمت های دیگه هم باید نمایش داده شوه. حالا بالای مارک ایریاز تو کیپ کلیک کردیم میگیم اینجا هم نشان داده شوه، این قسمت حرف W هم نشان داده شوه و این قسمت هم نشان داده شوه. جایی که باید من میگم نمایش بده و جا را کل از سرش ماوس به شکل قلمی کش کرده میریم. این قسمت ها باید نمایش داده شوه به شکل. بس این قسمت هاش میگیم نیاز نداریم. این جای کام باید نمایش داده شوه. این گوشه یکشم. خب حالا این قسمت جای پس میگم حذف شوه. توسط مارکس ایریا تو کی تو ریموو میزنین، حال پس کش میکنین اون قسمت ها رو میتونین که حذف بکنین. این قسمت پس از دست داد ایجاره پس ما باید انتخاب بکنم. خب کار ما از تمام شد. اگر شما میین برش میگین دیسکارد آل چینج به این معنا که ما هر تغییراتی که آوردیم پس به عملت قبلش باز بگردانش. اما ما تغییراتی که آوردیم اگر قبولش میکنیم باز میگیم کیپ چینج. کیپ چینج میزنین. حالا ما تونستیم که عقب زمینی از را حذف کنیم بسیار به راحتی، بسیار به سادگی. وقتی که شما وارد برنامه ورد میشین این ویژگی که فعلا قرار داره نیاز شما را به برنامه فتوشاپ نسبتا کم میکنه. دیگه نیاز نیست که شما بعضی از تصاویر برین اوج ایدیت بکنین باز بیارینش اینجا. شما مستقیما اگر در اینجا بین همون ظرافتش در نظر بگیرین بسیار باریک کار بکنین میتونین که مثل یک تصویر که شما در برنامه فتوشاپ بک‌گراندش حذف میکنین در اینجا هم کار میتونین که انجام بدین. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام کرکشن است. شما در قسمت کرکشن میتونین که تصاویر خود
برجسته تر و روشنتر و یا تاریک تر بسازین. این دیگه به اختیار شماست که به کدام نحو میخواین ازی استفاده بکنید. کالر رنگش تغییر میده برای ما. به کدام رنگ میخواین؟ هر رنگی که خوشتان آمد انتخاب کنین. و مور واریانتس هست، در اینجا رنگای بیشتر از اون میشه که استفاده بکنین. و گزینه بسیار جالب دیگه که در اینجا وجود داره set transparent color است. set transparent color به این معنا که من یک رنگ مشخصی را که بالاش کلیک میکنم اونمو رنگ در هر قسمت این داکومنت اگر وجود داشته باشه حذف بکنه. سعی کنین اینی رنگ اگر شما متوجه باشین اینجا یک ما ماوس قرار دادیم، اینی قسم رنگ در اینی تصویر هر جوش که از کلش چی شوه حذف شوه. سعی کنین متوجه شدین با اونم شکل رنگ هر قسمتی که بود کلش حذف کرد برای ما. شاید باگان بارکیگکایی که کل قسمتایش نگرفته چون برنامه وورد است نمیتونه کل جایش تو به صورت شفاف بگیره. باز اگر دو تصویر یا در تصویر ما عقب زمینه مکمل یک رنگ خاص می باشه باز توسط اینمی ما میتونیم که مکمل اونم عقب زمینه را حذف بکنیم. بسیار به سادگی حذفش میکنه. هم از اینجا هم از اونجا میتونیم یک رنگ مشخص ما حذف بکنیم. و موضوع دیگه که دیگه وجود داره ارتستیک افکت است. افکت های اثرهای هنری است. ما تصویر خود به اشکال و حالت های گوناگون میتونیم که تغییرش بدیم. بسیار جالب ویژگی ها را ایجاد داره. شما هر توش خواستین استفاده بکنید به این شکل بسیار حالت های جالب داره استفادهش بکنید. خب موضوع دیگه که در این قسمت وجود داره بعد از ارتستیک افکت ترانسپرنسیز، روشنی و تاریکی را بر ما نمایان میسازه ای که تصویرتان چقدر میخواین برجسته شوه چقدر دیگه میخواین که تاریک شوه یا روشن شوه. موضوع دیگه که وجود داره به نام کمپرس پیکچر است. توسط کمپرس پیکچر شما میتونین که حجم تصویر کوچک بسازین و که کوچک ساختن حجم تصویر و چی است یعنی اگر شما داکومنتتان حجمش بخواین خرد شوه خرد شدن حجم داکومنت ورد وابسته به خرد شدن حجم تصاویرتان است که در داخل داکومنتتان شما قرار دادین. اگر احیانا شما کدام زمان میخواین که داکومنت خود به کسی دیگه از طریق ایمیل آدرس ارسال بکنین حجم داکومنتتان بسیار زیاد می باشه در صورتی که تصاویر شما کمپرس نکرده باشین از داخل از او. پس به خاطر از اینکه شما بتونین داکومنت با حجم کم ارسال کنین بیاین در قسمت تصاویر کلش یک تا یا کلش مجموعه انتخاب بکنین بعدش کمپرس پیکچر میزنین. در اینجا دو گزینه است در قسمت اولش apply only to this picture و دیگه delete cropped areas of picture. سعی کنین این تغییراتی که ما میارم تنها بالای همین تصویر بیاره و دیگه delete cropped areas to of picture. خب متوجه باشین اینی گزینه یک در اینجا کرپ وجود داره. ما میام یک قسمت از را کرپ میکنم. ببینین این قسمت از را کرپ کردم صحیح شد. اگر ما بیام پس ریست بزنم ریست پیکچر این سایز بزنم و همچنان در قسمت کرپ اگر بیایم اینمی حالته که من پس میتونم به شکل اصلیش باز بگردانم. اگر ما بیام در قسمت کمپرس delete cropped area of picture ایره که بزنم اگر ما جایش کرپ کرده باشم اونم کرپ کردگی را برای ما بیخی حذف میکنه. سعی کنین ما خو یکی کرپ کرده بودیم پس تونستیم نمایشش بدیم. حالا اگر میخوایم که بیخی حذف شوه باز در قسمت کمپرس پیکچر میم delete cropped areas of picture میزنین. حالا دیگه کدام کرپی را شما در اینجا نمیبینین که پس کلانش بکنین انشالله که واضح شده باشه براتون. خب موضوع بعدی که در اینجا وجود داره در قسمت کمپرس پیکچر یعنی حالتهای کامپرس کردن تصویرتان است که با کدام کوالیتی میخواین که کامپرس شوه. High fidelity preserve quality of the original picture حالت اوریجینالش است و شما اگر قرار بتین خب حالت اصلیش است کدام تفاوت ایجاد نمیکنه. HD میخواین یا به شکل پرنت میخواین کیفیتش عالی باشه یا با صفحات وب میخواین یا ایمیل آدرس میخواین. چون ما از طریق ایمیل همیشه ارسال میکنیم ببینید 96 پیکسل جور میکنه کیفیت تصویره که بسیار جالب است. حجمش کم میکنه وقتی که شما ایره بزنین اوکی میکنین باز تغییرات حتما شما متوجه داکومنتتان میشین. خب متوجه باشین من یک بار داکومنت خودم هم ذخیره میکنم سیو از دسکتاپ
دسکتاپ پیدا میکنیم. خب در قسمت موزیک یک جای ذخیرش میکنیم سیو. حالا میرم ما بسته میکنیم میره. در قسمت موزیک میریم، داکومنت خود حجم میشه یک بار میبینیم. یعنی در قسمت هم نشان میده بر ما 804 کیلوبایت است. خب حالا ما میام بالای داکومنت خود، داکومنت باز میکنم، تصویر انتخاب میکنیم، بالای فارمت پیکچر میم، یک کمک کرپش هم میشه بکنیم. بعدش میم بالای کمپرس پیکچر، ایمیل سایز هم میزنیم اوکی. حالا دوباره سیو میگیم، پنجره رو بسته میکنیم، یک بار اینجا ریفرش میکنیم. ببینین حجمش 199 کیلوبایت شد. به خاطر از اینکه ما از یک کامپرسش کردیم، فکر کو اگر تصویر شما 5 MB و 6 MB باشه، شما توسط اینمی حالت میتونین که کیفیتش بسیار پایین بیارین. خب این شد وظیفه کامپرس پیکچر، چون یک وظیفه بسیار جالب و پرکاربرد داره. من به اون خاطر زیادی را به جزئیات پیش رفتم. موضوع دیگه که وجود داره چنج پیکچر است. شما توسط چنج پیکچر میتونین که تصویر خود تغییر بدین. از همین کامپیوترتان میخواین یا از فرام استوک ایمیج که ما پیشتر موضوعش اشاره کردم، یا از آنلاین، یا که فرام آیکن یک آیکنی که در قسمت انزرت باز ان شاء الله سر از این گپ خود زدم، از اینجا میخواین که تغییرش بدین، باز چنج میکنین. یعنی تصویر به حالت ها و اشکال دیگه وجود داره. موضوع دیگه که اینجا است ریست پیکچر است. تصویر ما را بازگشت میکنه به حالت قبلیش. یکی ریست ببینین اگر ما کدام تغییرات میاریم، یکی خو حالت است که ما تصویر جدیدن درج میکنیم و بالایش کار میکنیم، ریست نتیجه میده. ولی اگر ما سیوش میکنیم، باز کرپش هم کرده باشیم، کامپرس هم کرده باشیم و داکومنت بیخی بسته کنیم، دوباره بازش کنیم، باز به حالت قبلی دیگه باز نمیگردونه تا اینکه ما اگان تغییرات فعلا بالاش نبینیم. سعی کنین یکی خو اندازیش میشه خرد کنیم، رنگش تغییر بدیم. ببینین حالا اگر ما بالای ریست پیکچر کلیک کنم، یکی خو رنگش تغییر داد. و اگر باز میگن ریست پیکچر ان سایز، هم سایزشان برای ما چی بکنه خیر، با حالت اولیش باز بگردانه. خب میایم بالای موضوع بعدی ما به نام پیکچر استایل است. شما بر تصویرتون استایل میتین، مثل که در قاب عکس باشه یا ای که به صورت دایره باشه، حالتهای گوناگونه داره. شما از یا میشه که استفاده بکنید. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره پیکچر باردر است. باردر از زیر میخواین کدام رنگ باشه. ببینین ما میگم رنگ سرخ باشه. باردر تصویر خود رنگ سرخ ساختیم. یا اگر میخواین به حالت سه بعدی یا سایه‌دار جورش بکنین، به شکل از این قسمت ما استفاده میکنیم. در اینجا شما میین دیگه حالتهای مختلف شمی بینین، هر کدام خواستین استفاده کنین. نیاز نیست که ما به جزئیات در کدام یا را تشریح بکنم. موضوع دیگه که وجود داره در قسمت پیکچر استایل، دستور پیکچر لیاوت است. به این معنا که شما تصویر خود میخواین من حیث یک فهرست یا شاخه بندیش بکنین، یا که یک موضوع است میخواین به جزئیات او را تشریح بکنین، که انشاءالله ما در بخش انزرت به نام illustration یا سمارت آرت، در بخش illustration سمارت آرت موضوع رو ما براتون اشاره خواهد کردم. خب حالا هم از این میگذریم. خیر می موضوع دیگه که وجود داره alt text است. در قسمت alt text ما چی کار انجام میدیم؟ این alt text وظیفه‌ش است که شما تصویر خود در رابطه با خود تصویر بعضی از موضوعات بسیار کوتاه را اشاره میکنین، چون ممکن است یکی اینمی را دقیق خوانده نتونه. باز شما میشه اینجا یک کمک معلومات برش میتین که موضوع درک بکنه که موضوع از چی قرار است. alt text وظیفه‌ش است که شما اشاره میکنین در رابطه با خود تصویرتان که هدفش چی است، موضوع از چی قرار است، اینا اشاره میکنین خلاص. موضوع دیگه که میاد پوزیشن است. پوزیشن موقعیت قرارگیری تصویر است که تصویرتان در کدام سمت صفحه نمایش قرار بگیره. ببینین حالات مختلفش وجود داره، هر تا شکل خواستین کلیک کنین. wrap text است. wrap text ایش بسیار جالب است. اگر شما متن می داشته باشین، تصویر نظر و متن در کجا قرار بگیره که بر ما واضح میکنه. مثلا سعی کنین
حالا تصویر اگر ما بیام در ردیف متنها قرار بود میبینیم به چه شکل قرار میگیره. واضح است انشالله. اگر بیم در بخش پیکچر فرمت، حال بالای ورپ تکست کلیک کنیم. فعلا گزینه اسکوار کلیک است، به این معنا که چهار طرفش به شکل چارزولی متن از خود دور میکنه. اگر ان لاین بگیم باز در ردیف لاین میه. فکر کنین که پاراگراف از اینجا شروع شده، اول تصویر آمده باز ویدیو شروع شده. اگر کوچکش بسازیم من حیث یک حرفی رو در نظر گرفته. خب و اگر باز بین شما گزینه تایت میزنین متن نزدیک میکنه به تصویر ما. و اگر گزینه تا بزنی بازی شاید یک کمک دیگه هم نزدیکترش بسازه. و اگر بیم در اینجا ما گزینه تاپ این بوتم بزنیم متن بالا و پایین تصویر انتقال میده. ببینین متن بالا یا پایینش قرار داره. و گزینه بیهایند تکست تصویر ما در عقب متن قرار بگیره. و اگر باز میگین که in front of text تصویرتان در مقابل چی قرار میگیره؟ متن. یکی در عقب متن بیده که در مقابل متن. خب حالا مییم بالای wrap text. گزینه دیگه که وجود داره edit wrap point. پوینت های شما میشه که تغییر بدین. ببینین حالا یعنی ما میخوایم که در این قسمتک متن بیایه. چه قسم اینجا میخوایم بیایه؟ اینو تو سعی کنین به این شکل متن تا به این قسمتی که من کش کردم زیر تصویر رفته. این برجسته تر در اینجا معلوم میشه. ببینین اگر ما بیم گزینه تایت اسکوارت بزنیم، حالا بیم در بخش ازی ایدیت راب پوینت بزنیم، ببینین بازم به همون شکل در این قسمت ها انشاءالله که معلوم میشه براتون. ببینین متن در زیر تصویر رفته. ممکن است که بعضی از اوقات یک تصویر را که شما درج میکنین اینی قسمتش صاف است، ساده است و به حالت PNG تصویرتون ثبت است. میخواین که متن به این شکل عیار شود تا به این قسمت نمایش داده شود متن. با شما ادیتور پوینت همین کار برای شما کمک میکنه که متن در تصویر بخی چسبیده باشه. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره move with text است. move with text وظیفه‌ش است که تصویر وقتی که اگر من خواستم انتقال بدم یا متن اگر میخوایم انتقال بدم تصویرم که متن انتقال پیدا کنه. ببینین من فعلا اگر بیام اینجا کرسر کلیک بکنم انتر کنم، ببینین تصویر که متن یک جا انتقال میکنه. اگر من بگم نه اینمی کار نشه، باز شما میان در بخش پیکچر فرمت رپ تکست گزینه موف و تکست غیر فعال میکنین، فیکس پوزیشن هم میزنین. وقتی فیکس پوزیشن بزنین مستقیم غیر چی میشه، از تک بیرون میشه. حالا ما اگر بیام متن پایین برم تصویر در جای خود قرار داره و متن پایین و بالا ما توسط بک اسپیس یا انتر میتونیم که ببریم میشه. و در قسمت ورپ تکست بین در اینجا مور لیاوت آپشن است و ای که شما تصویرتان نظر به متن به حالتهای پیشرفته تر دیگه که اگر بخواین باز میتونین که از دو گزینه شما استفاده کنین. set default layout و اگر تغییراتی را که از اینجا شما ایجاد میکنین وقتی که set از default بگین باز برای همیشه به حالت استاندارد ذخیرش میتونین که بکنین و همیشه به اون حالت میگین باشه. خب موضوع دیگه که وجود داره در اینجا bring forward send backward و selection pin است. بسیار جالب است. اگر شما احیانا چند تصویر می داشته باشین در اینجا کدام تصویر میخواین که مقابل تمام تصاویر دیگه قرار بگیره. ببینید من تصویرها رو رنگاش تغییر میتونم که واضح‌تر ما درکش بکنیم. سعی کنین فعلا اینی تصویر در مقابل همه تصاویر قرار داره و از اینجا حتما گزینه برینگ فوروارد خیر انتخاب شد. اگر ما بخوایم که در عقب برسین بکوارد میریم، سند تو بک بزنین در عقب تمام تصاویر میره. و اگر باز میگین که در جمعین برش میگین که سند بک یک تصویر در عقب میره. ببینین از یک تصویر عقب رفت، باز دیگه رو بزنین پس پیش میه. و اگر از اینجا پس برین بگین سند بیهایند تکست انتقالش بتید بیخی در عقب متن، باز دیگه بزنین هم در عقب تصاویر میره هم در عقب متن ها میره. خب شروع send behind text اینجا میم in front of text یک بار بزنیم، ببینید send behind text به این معنی که انتقالش بده در عقب متن. خب اگر پس میخواین که ایره شما پیش بیارین در مقابل تمام تصاویر، باز چی کار میکنین؟
بالای bring forward میرین، یکی خواه bring in front of text است، از متن بیرونش بکو، یعنی در روی متن بیارش، و دیگه bring to front در مقابل تمام اطلاعات دیگه که در عقبش وجود داره وارد عقب بریده در پیش رو بیاره. انشالله که واضح شده باشه. موضوع دیگه که وجود داره و بسیار پرکاربرد هم است، این که شما اینجا تصویر قرار دادین، عقب تصویر متن میخواین که تغییرات بیارین برش. به خاطر از اینکه شما این کار انجام داده بتانین، بالای سلکشن پن مین، ایره ما قبلا هم کار کردیم فکر کنم در بخش هوم، سلکشن پن اینجا هم وجود داره. حالا شما میتونین که تصاویر پنهان بکنین یا نمایشش بتین، یا هایدال میکنین یا شوال میکنین. بعدش که هایدال کردین اطلاعات دستکاری میکنین، تنظیم که شد پس شوال میکنین و در جای خود قرار میگیرن. این شد وظیفه سلکشن پن. موضوع دیگه که وجود داره به نام align object است. مثل که ما align text داشتیم، align object منظورش از اشکال و تصاویر اینمیاست. یعنی شما میخواین که تنظیم بکنین یا جهتیابی بکنین کدام سمت قرار داشته باشه تصویر. ببینین ما تصویر انتخاب کردیم، میگیم سمت چپ باشه، سمت راست باشه، در قسمت مرکز باشه، بالا باشه، پایین باشه. جهت زیر ما از این قسمت میتونیم که تعیین بکنیم. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام گروپ است. این که شما چند تصویر همزمان انتخاب میکنین و واره یک گروپ میسازین. اگر ما بخوایم که تصاویر انتقال بتون به این شکلی که یاره گذاشتیم میگیم باید حفظ شوه. اگر ما بیام یاره انتقال بتون یک جای دیگه گاد بعد میشه. پس به خاطر از اینکه تغییرات بالا از یا نبیه، ما کل تصاویر همزمان یک بار انتخابشون میکنیم، کنترل از کیبورد فشار میگیریم، همزمان تصاویر انتخاب میکنیم. بعدش مییم در بخش گروپ، ما بالای گروپ کلیک میکنیم، حالا من حیث یک تصویر هر قسمتی که خواستیم یا را میتونیم که انتقال بدیم. باز هر زمانی که شما خواسته باشین از حالت گروپ بیرون کنین، دوباره بیاین دمی بخش ان گروپ بزنین، از حالت گروپ بیرون میشه. باز هر کدامش میتونین جدا جدا هر قسمتی خواستین انتقالش بدین. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام روتیت آبجکت است. این که تصویر خود یا آبجکت یا اشکال هر چیزی که باشه دورش میتین. باز توسط روتیت آبجکت مین تحت زاویه 90 درجه، سمت راست، سمت چپ، یا مکمل فلپش میکنین به یک شکلی که سرچپش میکنین. ببینین فلپش کرد مکمل، یا به صورت عمودی افقی فلپ میکنین یا به صورت اردوش هر رقمی که شما خواستین به جهت یا به جهت یکش انتخاب میکنین. دیگه گزینه که در اینجا وجود داره به نام کرپ است. کرپی که تصویرتان میخواین برش بکنین که ما قبلا هم کار کردیم سر ازی. و دیگه موضوعی که وجود داره سایز است، اندازه تصویرتان میخواین که کوچک و بزرگ شه. باز در این قسمت به صورت پیشرفته تر وجود داره، باز اندازش هر چقدر که خواسته باشید، طولش عرضش میتونین که تعیین بکنین. و در قسمت پیکچر استایل اگر در این تیرک ما کلک بکنیم استایل های پیشرفته تر را شما میبینین. مثلا شادو سایه میتین برش، سایهش چقدر باشه، با کدام رنگ باشه، از اینجا جهت سایه را انتخاب میکنین که باز شما وقتی که داخل شدین به جزئیات یار خودتان عملی کار کرده برین. اگر کدام قسمت احیانا سوال میباشه میشه پرسان میکنین. یکی مثلا سایزش است، بلور است، برجستگی و ایش نشان میده، انگل زاویهش نشان میده، یا حالت تاریکی و روشنیش میشه نشان میده بر ما. خب واسه شما میشه که از این استفاده بکنین اگر احیانا کدام قسمت مشکل داشتین و سوال بکنین. خب ویدیوی ما همینجا توقفش میتیم. وقت خوش بخیر باشین، منتظر ویدیوی بعدی هم باشین. ویدیو هم حتما گذاشته میشه و شما تعقیب بکنین و یک موضوع رو در نظر بگیرین، این که کانال سابسکرایب بکنین به خاطر از اینکه بیننده دریافت بکنه تا اینکه موضوعات جدیدتری را ما بگذارم. در غیر از او اگر بیننده نباشه شاید که پروسه ضبط توقف بکنه. وقت خوش بخیر باشین.